بچه‌ها سلام، به کانال پانی فود خوش اومدین. امروز میخوایم با هم این کتف و بال سوخاری رو با این سالاد کلم رستورانی درست کنیم. یادت نره کانال رو سابسکرایب کنی، زنگوله رو هم بذاری روی آل. بریم که شروع کنیم. 16 تا کتف و بال رو توی کاسه میریزم و روی اونا آب سرد میریزم تا جایی که روی کتف و بالا رو بپوشونه. بعدش 3 قاشق سرکه و 1 قاشق نمک اضافه میکنم و هم میزنم. میذارم توی یخچال 1 ساعت استراحت کنه. نصف یه دونه کلم کوچیک رو تو غذاساز میریزم و ریزش میکنم. اگه غذاساز ندارید میتونید کلم رو رنده‌ریز کنید. کلم خورد شده رو توی کاسه میریزم و یه دونه هویج متوسط رو که رنده‌ریز کردم و بهش اضافه میکنم. 3 قاشق سرکه، 2 قاشق شکر و 2 قاشق سس مایونز رو میریزم و مواد رو خوب با هم مخلوط میکنم. سالاد رو توی ظرف مورد نظرم میریزم و روش رو با ذرت پخته و انار دون شده تزیین میکنم. بعد از 1 ساعت کتف و بالا رو توی آبکش میریزم و روشون آب سرد میریزم. اجازه میدم بمونه تا آب اضافیش خارج بشه. 2 پیمونه آرد شیرینی پزی رو توی کاسه میریزم و بهش نمک، فلفل سیاه و پاپریکا اضافه میکنم و خوب با هم مخلوطشون میکنم. پاپریکا رو یه ذره بیشتر میریزم تا خوش رنگ تر بشه. یه نکته ای که باید حواستون باشه اینه که برای مرغ سوخاری باید از آرد شیرینی پزی استفاده کنید چون سبکتر و باعث میشه مرغ سوخاری ترتری داشته باشید. اگر داخل ایران هستید از آرد 3-0 استفاده کنید. اگرم داخل آلمان هستید از آرد 405 که مخصوص شیرینی پزی استفاده کنید. این مواد رو کنار میذارم و توی یک کاسه دیگه 2 پیمونه آرد میریزم. بهش نمک، فلفل سیاه، پاپریکا، فلفل قرمز، 2 تا تخم مرغ و مقدار کمی آب اضافه میکنم و با همزن دستی هم میزنم. یکم که مواد رو مخلوط کردیم کم کم آب سرد رو اضافه میکنیم تا غلظت مواد مثل ماست 7 بشه. کتف و بالامون رو یکی یکی توی این مواد میندازیم و بعدش یکم نگه میداریم تا مواد اضافیش بره. بعد اونا رو توی مواد آردی که آماده کرده بودیم میندازیم. از اطراف روشون آرد میریزیم و آروم با دست توی آرد میغلتونیم. وقتی که همه جاش آردی شد اونو در میاریم و یکم تکون میدیم تا آرد اضافیش بریزه. بعد همه رو یکی یکی روی توری فلزی میچینیم. من یه بار دیگه مراحل رو انجام میدم تا خوب یاد بگیرین. بعد از این که همه کتف و بالا رو آماده کردم توی یه ظرف گود روغن میریزم و اجازه میدم داغ بشه. حواستون باشه که مرغ سوخاری باید توی روغن زیاد با حرارت بالا سرخ بشه. بعد از این که کتف و بالا رو ریختم اونا رو خیلی آروم با چنگال جابجا میکنم که به هم نچسبیده باشن. 2 تا 3 تا مرغ رو میگیرم و روشون آب میریزم و روی آب میغلتونم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 1
بعد از 10 تا 13 دقیقه وقتی که روشون طلایی شد، اونا رو از روغن در میارم و روی صافی میذارم تا روغن اضافیشون خارج بشه. با این روش خودتون میتونید توی خونه یک کتف و بال خیلی خوشمزه رو درست کنید که روش ترده و داخلش هم کاملا پخته. حتما امتحانش کنید و از خوردنش لذت ببرید. کتف و بال سوخاری ما آماده شد. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید. دوستتون دارم. تا یه ویدیوی دیگه. خداحافظ.